به نظرم خیلی سوال خوبیه، در این حال خیلی ساده است این سوال. اول مهمه به هیچ ملیتی تعلق نداره، به مردم، به بشریت تعلق داره. بشریت پرچمش پرچم آزادی و برابریه و به نظرم اینجوریه، اگر کسی پرچم کشورش رو میاره میخواد این روز رو به خودش رو بگه به یه کشوری رفت بده و مربوط کنه. در این حال فراموش نکنید پرچمی که الان به هویت جمهوری اسلامی یا حتی رژیم های گذشته رو نمایندگی میکرده مورد اعتماد و احترام مردم نیست و فراموش نکنید که اون چیزی که انسان ها رو به هم زندگی نزدیک میکنه خواستها و مطالباتشونه و ما خواستها و مطالباتمون جهانیه. من پرسش آخه میدونید میخوام بدونم که بدون آرم هم میتونید شما پرچم بده؟ حالا بینندگان ما خب بینندگان ملی‌گرایی هستن، خود من همه جا با پرچم شیر و خورشید میدم، ولی خب بدون آرم هم میشه شما شیر و خورشید رو ندارید؟ حالا اگه فکر میکنید معلوم نیست پرچم کجاست، این که این پرچم سه رنگه چی رو نمایندگی میکنه؟ به نظرم هیچی رو نمایندگی نمیکنه. هویت مردم رو با خاک و خون و کشور و جغرافیا هم معلوم نمیکنه. همه ما انسانیم، هویت انسانی داریم. دوست گرامی، من پرسش دیگه ای را خب در این ارتباط بکنم، شما به اندازه بسنده گفتگو کردید، بینندگان ما متوجه شدن. من فکر میکنم که پرسش دیگه ای که از شما دارم اینه که میخوام بدونم که آیا امروز برای رسیدن به دموکراسی در ایران، خب هممون میدونیم باید از رژیم جمهوری اسلامی رد بشیم، آیا باید رد شدن از رژیم جمهوری اسلامی شما حاضرید با تمام گروه هایی که حاضر به براندازی حاکمیت هستن سر یک میز بشینید؟ قبل از هر چیز بگم که عمده متریال و تلاشی که ما امروز کردیم افشاگری علیه حکومت جمهوری اسلامیه، برای آزادی زندانیان سیاسی تلاش کردیم، برای توقف کار حرفه‌ای برای کودکان شعار دادیم و از مطالبات طبقه کارگر دفاع کردیم. این کاری بوده که ما امروز کردیم و به سرنوشت جهانی طبقه کارگر توجه کردیم. نکته‌ای که شما گفتید اینجوریه که آیا همه سازمان‌ها و نهادهای برانداز میتونن با هم فعالیت کنن؟ به نظرم این کار شدنیه و به همین خاطر هم حزب کمونیست کارگری ایران یه منشوری رو منتشر کرد به نام منشور سرنگونی و از همه احزاب، نهادها، اشخاص و همه کسانی که این بندها رو میپذیرن خواست که بیان و با هم این کار مشترک رو انجام بدن. منشور سرنگونی بسیار ساده بود. در منشور سرنگونی باید ما متعهد بشیم به برابری زن و مرد، به سرنگون کردن جمهوری اسلامی، به دستگیری عوامل جمهوری اسلامی به جرم جنایت علیه بشریت و امثال اینها. و طبعا هر کس که پایین بندهایی به این سادگی و شفافی بیاد میشه کار مشترک انجام داد. قرار نیست همه احزاب با هم یکی بشن، احزاب میتونن کار مشترک با هم داشته باشن. جناب من میدونید که جناب بهاری امروز لابیستای اصلاح طلب میخوان به یک نوع دیگه حاکمیت رو موجه کنن در چشم دیپلمات‌های خارج از ایران و به خصوص کشورهای غربی. امروز من خب احساس میکنم یک اتحادی لازمه. من میخواستم اینم شما در این اتحادی که گفتید، خب خود کلی گفتید، میخواستم اینم در یک میز حاضرید در کنار هواداران پادشاهی و گروه های ملیگرا و هر گروه دیگه ای که حاضر به براندازی حاکمیت هست مشخصا بشینید، نمیخوام بگم هم رنگ اما هماهنگ بشوید؟ من فکر کنم به سوال شما جواب دادم، اینکه احزاب باید احزاب باقی میمونن ولی میتونن با هم کار مشترک داشته باشن و توضیح دادم و گفتن که ما به همین خاطر چیزی به نام منشور سرنگونی منتشر کردیم. در مورد نکته دیگرتون در مورد اصلاح طلبان، واقعیت اینجوریه، اصلاح طلبان یه جریان شکست خورده از بخشی از حکومت جمهوری اسلامی هستن و تلاش میکنن به نوعی حکومت جمهوری اسلامی رو برای غرب خوشخیم کنن، نگهش دارن و توجه غرب رو به خودشون معطوف کنن. من نمیدونم چقدر شانس موفقیت دارن، چون کلن جمهوری اسلامی همه برگهای خودش رو سوزونده و کلن اینطوریه، اگه غرب میخواد جمهوری اسلامی رو نگه داره مقابل مردم ایران قرار میگیره. مردم ایران این حکومت رو نمیخوان، 33 ساله باش جنگیدن و در این تلاش هم دارن موفق میشن. جناب بهاری، یک پیام از کسی که به هر حال عضو حزب کمونیست کارگریه و به هر حال
30 سال دارید شما در این گروه کار میکنید، در این حزبتون و در ارتباط با زندانیان سیاسی، و من فکر میکنم کارنامه درخشانی رو داشتن جریان های چپ. به صورت یک دقیقه میخواستم پایان سخنتون اون حرفی رو که از دلتون برمیاره برای بینندگان ما داشته باشه. ممنونم. من پیامم به شما مردم اینه، برای سرنگون کردن جمهوری اسلامی درنگ نکنید. این حکومت نه زبان حرف میفهمه نه زبان دیگه ای، به جز سرنگونی چیزی جمهوری اسلامی رو خلاص نخواهد کرد. برای سرنگون کردن جمهوری اسلامی ما سرمایه‌ای به جز خودمون نداریم. هیچ کشور غربی، هیچ رژیم چنجی به ما آزادی نخواهد داد. این ماییم که برای برقرار کردن یک حکومت انسانی و دفاع از حرمت و کیان انسان باید جمهوری اسلامی رو سرنگون کنیم، و این راه واقعا دیر نیست. جمهوری اسلامی به پایان خط خودش رسیده و حتی امیدهای جهان غرب برای دفاع از جمهوری اسلامی هم به پایان خودش رسیده. این حکومتیه که روی سرنیزه نشسته و نمیتونه دیگه به حکومت ادامه بده. سپاسگزارم از اینکه گاه گرانبهاتون رو برای ما و بینندگان ما گذاشتید. سپاسگزارم. پاینده باشید. سپاسگزارم. من امید دانا در اینجا مصاحبه‌مو با جناب بهاری پایان میدم. بله جناب بهاری گفتن که پرچم رو دوست ندارن در قسمت بازمشون بذارن و اینکه دیدگاه خودشون رو داشتن، اما ما دوست داریم پرچم رو داشته باشیم و پرچم شیر و خورشید رو همه جا نگه می‌داریم. پاینده ایران بدرود.